اگر میشد وطن را می نهادم بر سر دوشم، اگر میشد وطن را جای میدادم در آغوشم، اگر میشد که رنج و درد او را خاک میکردم، خیانتهای روی دامنش را پاک میکردم، اگر میشد که میچیدم تمام دردهایش را و مرهم میشدم تا زنده هستم زخمهایش را. برای درد دل او را دمی در خانه می بردم، به دور از چشم شوم و خائن و بیگانه می بردم. دو دستش می فشردم، از حضورش حال می کردم، وطن را با هزاران بوسه استقبال می کردم. کنارش می نشستم، هی انار دانه می کردم و با دست خودم موی سرش را شانه می کردم. تمام زخمها را با دلی ناشاد باید بود، که خنجرهای صاحب مرده را از یاد باید بود. برای رفع دردش قصه های ناب می کردم، وطن را در میان دستهایم خواب می کردم.